بیا وای خدا. آروم. سرم خیلی دیگه گیج میره. یه ذره دیگه تلاش کنین. خدا. مؤمنه دخترم چطوری؟ دستمو بگیر لطفاً کمکم کن. آقا ابرار من نمیتونم اصلا رو پام وایسم. آی بریم. بابا شما چی کار میکنین؟ بهتون گفته بودم که کسی نمیتونه جای مامانمو بگیره. شما آوردینش اینجا؟ از اینجا ببرینش. باشه دخترم، اونجا میشینیم حرف میزنیم. حال و روزشو ببین. با این حال و روز من کجا ببرمش؟ در ضمن الان مسئولیتش به عهده منه. اگه خوب دقت کنی با نسبتی که الان با من داره این مادرته. مادر من فوت کرده. هیچ کسی نمیتونه جای اونو بگیره. لطفاً از اینجا ببرینش. اینو از اینجا ببر. آقا ابرار شما که زندگی منو مسخره خودتون کردین. حالم خوب نیست، جونم داره در میاد. درست نمیتونم روی پام وایسم. حالا برای اومدن به خونه باید منتظر صدور اجازه باشم؟ واقعا که گوش کن مؤمنه. ببین دخترم، من با بابات عقد کردم و همسر قانونیشم. من دیگه همینجا زندگی میکنم. حالا هر جور که خودت صلاح میدونی. میخوای منو به عنوان مادر خودت قبول بکنی یا نکنی؟ من که توی این خونه برای به جا آوردن مسئولیت‌های مادری کاملا آماده‌ام. شما ساکت باشی. ساکت باش، کافیه. ایشون اول بابای منه و هر رابطه‌ای که با تو داره به من ربطی نداره. من الان دارم با بابام حرف میزنم، فهمیدی؟ بینمون دخالت نکن. هیچ وقت با خودت فکرشم نکن که تو میتونی مادرمون باشی. هیچ وقت. آفرین. فقط همین بی آبرو شدن باقی مونده بود آقا ابرار. مطمئناً اگر ایشون دختر شما نمی بود بلد بودم چطور جوابشو بدم. ببینید من از درکتون قدردانی میکنم. شکفته اینا رو خیلی با ناز و محبت بزرگ کرده. زخمشون الان تازه است. خب آروم آروم کنار میان، همه چی درست میشه. معنی با ناز و محبت بزرگ شدن این نیست آقا ابرار که هر کار دلشون خواست بکنن، بعد احترام پدرشون هم فراموش کنن. الان بچهای شما با منم نسبتی دارن. به هر حال سرم اینقدر درد میکنه که میخواد منفجر بشه. یه کاری بکنین، حداقل به زیبا زنگ بزنین، بهش بگین برام یکم سوپ درست کنه. شاید سوپ بخورم بتونم یکم جون بگیرم تا بتونم به مسئولیت‌های خونه رسیدگی کنم. باشه. در ضمن از خونه وسایلی که لازم دارم و برام بیارین. باشه حتما. نمیخواد تمام وسایل رو بیارین، فقط چیزایی که ضروری هست رو بیارین. الکی اینجا جا میگیره. فکر کنم توی خونه همه چی باشه دیگه. باشه. حالا شما خیلی به مغزتون فشار نیارین. سردردتون بیشتر میشه. شما استراحت کنین. انشالله همه چی درست میشه. آره، نگران نباشین، من درستش میکنم. میشه آب بدین؟ آب؟ الان براتون آب میارم. چه مصیبتیه.